و در این دنیا از همه بسیارترین اهل و عائله این عائله پیامبر صلی الله علیه و سلم است. ولی بعضی بیسوادها میگه در تاجیکستان، یعنی مقصد خیشای پیامبر صلی الله علیه و سلم نیستن، ایشان و توراها همه دروغ است میگه، غلط میکند. برای آنکه 2 میلیارد مسلمان یا اینکه 1.5 میلیاردش اگر نمازخوان باشد یا 1 میلیاردش اگر نمازخوان باشد، در یک روز چندین مراتبه را در التحیات میشیند. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد، اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد. پروردگارا به محمد و خویشاوندان پیامبر صلی الله علیه و سلم سلام و درود فرستان. اللهم بارک علی محمد، پروردگارا بارک علی محمد، به عائله محمد صلی الله علیه و سلم، به محمد صلی الله علیه و سلم و به اهل و بیت پیامبر صلی الله علیه و سلم برکت ده. برکت ده یعنی آنها رو زیاد گردان. ما آل بیت نیستیم تا جایی که میدونم، آل بیت نیستیم، یگان دلیل نداریم که آل بیت باشیم، که مقصد یگان کس نگود که با اینم ایشان است، به فکرم برای همین طرف ایشان رو گرفت شده است. اگر کسی شجره داشته باشد، اثبات داشته باشد که وای نسل پیامبر صلی الله علیه و سلم است، والله به خاطر الله و به خاطر جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم احترام میکنیم.